بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث ایمانی در خدمتتان می باشم و موضوع نشست ما در مورد دعا. در نشست‌های گذشته عنوان شد بر این که دعا به عنوان یکی از عبادت‌های مهم در اسلام می باشد و دعا عبادتی است که الله واحد عز و جل بندگان خودش را به دعا کردن تشویق و ترغیب می‌فرمایند و همچنین الله ذوالجلال بندگان خودش را چنین راهنمایی و ارشاد فرموده که مبادا احساس بی‌نیازی از دعا داشته باشید، مبادا به خودتان تلقین کنید که من مسلمان تمام واجبات خودم را انجام میدهم و دیگر به دعا کردن نیاز ندارم. الله ذوالجلال ضمن این که بندگان خودش را به دعا کردن توصیه می‌فرمایند، به اونها می‌فرمایند که مرا دعا کنید، من کسی هستم که دعاهای شما را استجابت میکنم و بدانید که من به شما نزدیک می باشم. و اذا سألك عبادی عنی فإنی قریب اجیب دعوت الداعی اذا دعان فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلهم یرشدون. اینجاست که الله ذوالجلال در این آیه کریمه به بندگانش چنین می‌فرمایند که من به شما نزدیکم، فقط شما متوسل به دعا شوید. هر گناهی که مرتکب شده اید در حق خودتان این لطفی داشته باشید که توبه کنید، استغفار کنید و دعا کنید و این رحمت دین مبین اسلام میرساند. در نهایت نشست گذشته به اینجا رسیدیم که حال یک مسلمانی که با توجه به این آیات کریمه قرآن کریم متوجه شد که بایستی دعا داشته باشد و در واقع دعا درمانی است برای دردهای خودش، دعا درمانی است و علاجی است برای در واقع کفاره گناهان خودش. پس زمانی که یک فرد مسلمان مرتکب یک گناه شد بایستی دعا داشته باشد و از خدا بخواهد که یا الله گناه مرا ببخش. و اینجاست که دعا در واقع تنها این نیست که فقط زمانی که یک فرد مسلمان گناهی مرتکب شد دعا کند، این به جای خود و یک امر پسندیده است، اما همیشه به این در واقع مختصر نمی باشد. زمانی که یک بنده مسلمان میخواهد یک کاری انجام دهد، یک در واقع تجارتی را بیندازد، به مسافرتی برود، برای در واقع شغلی دنبال شغلی باشد و در تمام این موارد و یا اینکه در واقع بیماری داشته باشد، هر موردی که این انسان مسلمان احساس میکند که نیازی هست، اینجاست که دست دعا و راز و نیاز بالا میبرد و از خالق خودش توفیق درخواست کند، از خالق خودش درخواست کند که یا الله این کاری را میخواهم انجام بدهم، این کار برای من سهل و آسان بفرما. به مسافرتی میرود، دعا میکند خدایا این مسافرت برای من آسان بفرما. پس در تمام زمینه ها زمانی که یک فرد مسلمان بخواهد به یک کاری اقدام کند دعا کند و از خالقش بخواهد که این کار برای او میسر بگرداند. چرا که هر کار سختی و دشواری هم که باشد، هر کاری که هر چند سخت و دشوار باشد، اما چنان که الله ذوالجلال این را برای بنده اش بخواهد دیگر سختی و دشواری در کار نیست.
همه چیز سهل و آسان می شود. و اینجاست که در دعاهایی که پیامبر علیه السلام به پیروانش آموزش دادند چنین می‌فرمایند که اللهم لا سهل الا ما سهلته. توجه فرمایید که یک بنده مسلمان چنین دعا کند اللهم یسر لی اموری و سهلها، اللهم لا سهل الا ما سهلته و انت تجعل الحزن اذا شئت سهلا. اللهم لا سهل الا ما سهلت، یعنی این بنده مؤمن دعا کند که یا الله هیچ آسانی نیست، هیچ کار آسانی نیست جز این که تو او را آسان کنی. و انت تجعل الحزن اذا شئت سهلا، و تو یا الله اگر بخواهی کارهای سخت و دشوار را سهل و آسان میکنی. و اینجاست که یک بنده مسلمان دعا کند و از الله واحد عز و جل درخواست کند که کارهایش را سهل و آسان کند. در تمام زمینه‌ها یک فرد مسلمان بایستی به این عبادت مسلح شود. دعا بینندگان عزیزم، دعا یک نوع سلاح است. بزرگترین اسلحه‌ای که در دست یک بنده مؤمن می باشد همین دعا می باشد. بهترین و ارزنده ترین سلاحی که نزد یک فرد مؤمن می باشد دعا است. دعا یک نوع سلاح است و این اسلحه، این نوع سلاح در هیچ کارگاه های این دنیا ساخته نشده. تنها این دعا در دست فرد مؤمن می باشد. و اینجاست که یک فرد مؤمن بایستی که خودش را به این سلاح مهم مسلح کند. اسلحه بسیار مهمی و سنگینی نزد مؤمنان الله ذوالجلال قرار داده است و اون دعاست. و دعا زمانی که گفته می شود به عنوان یک اسلحه مهم این است که این دعا در دسترس هر مسلمانی می باشد. این دعا در دسترس همگی می باشد. ممکن است در واقع یک فردی تجارتی داشته باشد، به لحاظ مالی مالدار باشد، ثروتی داشته باشد، می تواند صدقاتی بدهد و از این را اجر و پاداشی کسب کند. توجه بفرمایید، در راههای خیر در واقع کمک هایی داشته باشد. خب انسانی که در واقع الله ذوالجلال به او ثروت داده باشد، اما یک فرد مؤمنی که ثروتی در اختیارش نباشد، اما چنین فرد مؤمن الله ذوالجلال در اختیار او دعا قرار داده است، در دست او، در اختیار او دعا قرار داده است. مثالی بزنم در این مورد، توجه بفرمایید. یک فرد مسلمان، یک جوان مسلمانی به عنوان مثال، با توجه به این آیات کریمه قرآن کریم که در مورد انفاق سخن میگه و با توجه به راهنمودهای نبوی علیه السلام در مورد در واقع صدقات و خیرات کردن برای پدر و مادر، برای مردگانمان، برای دیگر افراد از خویشاوندان، اینجاست که یک فرد حسرت میبرد که حال من پولی در اختیار ندارم، ثروتی ندارم که در واقع به عنوان مثال یک آب انباری درست کنم که مسلمانان از این استفاده کنند و خیرش به امواتم برسد، و یا اینکه ثروتی ندارم که در راه امور خیر کمکی داشته باشم که در نهایت پاداشش به پدر و مادرم که مردند و به مردگانم برسند، و یا اینکه در واقع بگوید خب من الان چیزی در اختیار ندارم که بتوانم به یک بیماری کمکی داشته باشم
تا اینکه در نتیجه این را به عنوان صدقه اهدا کنم به پدر و مادرم و یا به مردگانم. اما اینجاست که زمانی که یک فرد مؤمن اینها را نداشته باشد و نمیتواند در کارهای خیر و انفاق کردن در راه خیر نمیتواند سهمی داشته باشد، اینجاست که این فرد مؤمن ناامید نشود. چرا که الله ذوالجلال بهترین سلاح در اختیار او قرار داده و بهترین عبادت در اختیار او قرار داده و اون دعاست. یعنی اون شخصی که در واقع اهل ثروت داشته باشد و برای مردگان خودش کارهای خیری انجام میده، صدقاتی انجام میدهد، و اینجاست که این بنده مؤمن فقیر در مقابل چه چیزی در دست او می باشد؟ دعا. و دعا کردن برای خود شخص و برای مردگان، برای امواتی که در واقع حال پدر و مادر باشد، برادر باشد، فرزند باشد، اهل و فامیل، این دعا از اون صدقاتی که اون شخص ثروتمند خیر می کند کم نیست، بلکه بیشتر هم می باشد. پس اینجاست که یک فرد مؤمن ضمن این که برای خودش دعا می کند، برای مردگانش دعا کند. چرا که مردگان به دعای زندگان نیازمند دارند. شخصی که پدر و مادرش از این دنیا رفته باشند، این پدر و مادر در واقع منتظر این دعا هستند. پدر و مادر منتظر دعاهای فرزندشان می باشند و دیگر اموات. و از این بابت در چنین روایت آمده است که در واقع پدری به پدری گفته میشه، پدری در واقع متوجه می شود این همه در واقع در اونجا نوری به او می رسد. اینجاست که مایه تعجب است برای او که من در دنیا چنین عملی نداشتم که من را مؤهل کند بر این که الان در جهان آخرت من در واقع این همه نوری به من میرسد، این همه خوبی ها و زیبایی ها به من میرسد. تعجب میکند و از او در واقع سؤالی مطرح می شود که آیا میدانی که این همه نوری که به تو میرسد از کجاست؟ به طبع که در پاسخ میگوید که نمیدانم، اما به او گفته می شود این در نتیجه دعاهای فرزندت، این در نتیجه دعاهای فرزند. پس اینجاست که هر کدام از ما به عنوان یک فرد مسلمان بایستی که ضمن این که برای خودمان در تمام اوقات، به ویژه در نمازهایمان و بعد از نمازها، در تمام این اوقات به همان گونه که برای خودمان دعا می کنیم مردگانمان از دعا محروم نکنیم. چرا که هر کدام از ما الان اگر کسی در واقع این سوال برای ما مطرح کند که ای فلانی، تو بعد از مرگت دوست داری که من در حق تو چی داشته باشم؟ آیا دوست داری که عکست را بزرگ کنم و در مجلس بذارم، در مجلس نصب کنم؟ و یا اینکه دوست داری که لباسهایت را تر و تمیز کنم و نگهداری کنم؟ و یا اینکه دوست داری بعد از مرگت من در واقع شب و روز در مورد تو و بر روی تو چه گریه و زاری داشته باشم و الی آخره. اما هر کدام از ما به عنوان یک انسان عاقل از فرزندان خودمون یا از دوست خودمون یا هر کسی این درخواست خواهیم داشت که نه، من نمیخواهم که بعد از مرگم عکس مرا در مجالس نصب کنید، بلکه میخواهم که بعد از مرگم برای من دعا کنید. پس به همان گونه که ما امروزه در واقع در حق خودمان دعا میخواهیم و از فرزندانمان میخواهیم که
فردای روز قیامت بعد از مرگمان در حق ما این خوبی داشته باشند که دعا کنند، بدانید که مردگان ما الان هم همین آرزو دارند. مردگان ما الان همین آرزو دارند که کاش فرزندان ما در حق ما دعا کنند. و در روایت ها چنین آمده است که دعای فرزند به مردگانش و به ویژه به پدر و مادرش میرسد و این از بهترین قرباته و از افضلترین اعمالی که یک فرزند میتواند به مردگانش برساند دعا کردن در حق اونها. پس اینجاست که بینندگان عزیز و محترم از این عبادت بزرگ غفلت نکنیم و غافل نباشیم، چرا که الله عز و جل از بندگانش درخواست فرموده که دعا کنید. رسول الله علیه السلام از پیروانش درخواست کرده که برای خودتان و برای مردگانتان دعا کنید. و اینجاست که اگر از هر انسان عاقل این را بپرسیم که فردای روز قیامت چی دوست داری که من در حقت داشته باشم، بیشک این را خواهد گفت که در حق من دعا کنید. پس توجه بفرمایید که حال که متوجه شدیم که دعا کردن به عنوان یک عبادت و عبادت بزرگی می باشد، چه اوقاتی غنیمت بشماریم برای دعا کردن. گوشه ای از این مسئله در نشست گذشته اشاره داشتم، این را هم در واقع داشته باشیم، برای اینکه دعا در حالت سجده، دعا کردن در حالت سجده اثرات مثبت خودش خواهد داشت، چرا که یک فرد مسلمان در حالت سجودش به الله ذوالجلال نزدیکتر می باشد. مورد دوم روز جمعه می باشد و باز هم در وقت سحری می باشد. دعا کردن بین اذان و اقامه و از بین ماها باز هم دعا کردن در ماه مبارک رمضان و همچنین در واقع دعا کردن در 4 ماه حرام، ذوالقعده و ذوالحجه و محرم و رجب. اینها 4 ماه حرامی هستند که الله ذوالجلال ها را به عنوان 4 ماه حرام اعلام فرموده. پس در این ماه ها هم سعی کنیم و تلاش کنیم که عبادت های مضاعفی داشته باشیم و به ویژه دعاهای زیادی داشته باشیم تا اینکه فردای روز قیامت پرونده اعمالمان مملو باشد از دعاها. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.